کسانی که علاقمند به قرآنید و متولی امور قرآنید این رشته رو رها نکنید، این کار رو به طور جدی دنبال کنید. نگید حالا به اینجا رسیدیم خب دیگه تمام شد. نه، کار درباره قرآن، کار برای قرآن تمام شدنی نیست. خیلی باید تلاش کنیم، خیلی باید کار کنیم. همه تلاش کنن، همه کار کنن، با قرآن انس بگیریم. همه خانواده های ما، جوانهای ما، مردم ما بایستی با قرآن مأنوس بشوند. این حفظ قرآن مایه انس با قرآن است. تکرار این جلسات مایه انس با قرآنه. این انس با قرآن منافع زیادی دارد، فواید زیادی دارد. همون آشنایی با اون معارف رو به ما انشاءالله خواهد داد.